آره حاجی الان تلفن شما من بده. یادت نره حاجی ها. توری بده، توری باشه بده، توری بده، توری. آقای مهندس عزیز آقای مهندس منظره که من اجازه مرخصی دارم شما مرخصی بدین من برم اینو گرفتی تون را برو من همه رو ترافیک کرد نفع که شمارت رو برمی دارم Taksi serbest. Serbest taksi. دست بزنید خدا شاید نه آب رفت داره بسته ده این جنس باز یه چیز شبیه یالا بره سر راجه یالا بره سر راجه